خان، آتش قلبت منم می سوزونه. بفرمایید. مدتی این بی احترامی قبیله رو نادیده می گیرم. اونا از این بحث سوء استفاده کردن و آتش فتنه رو برافروختن. بدترینش همین بود که برادر من کردوغلو آتش این فتنه رو شعر برتر کرد. خان، بی احترامی های کردوغلو یکی و دوتا نیست. من بارها به تو گفتم، اگه یادت مونده باشه. این همه وقت سکوت کردم چون که گفتم حالا که دنیای اسلام با آتش نفاق درگیر شده، حداقل در قبیلم آرامش باشه. وقتی در جایگاه خان قبیل هستی، گاهی باید بی احترامی مردم نادیده بگیری. همونطور که یه پدر فرزند کوچیکش بر خطایی تنبیه نمی کنه، خان قبیل هم نباید در برابر هر اشتباهی مردم مجازات کنه. خب حالا چه قصدی داری؟ میخوان ریاست من در قبیل تمام شه. میخوان گندودو رو به میدون بفرستن. من هم این فرصت رو به اونها میدم. ببینم این توانایی رو دارن یا نه. ترگود برادرم، چقدر اینجا با هم مبارزه کردیم، یادته؟ یادت هست برادرم؟ خوب حواستون رو جمع کنید، باید همیشه آماده باشید. خان، بیهوده برای طوفانی که در راه نگرانی؟ بیهوده نیست و چشمتون، گوشتون و شمشیرتون برای طوفان آماده بشه. هر چیزی که چشمتون میبینه، گوشتون میشنوه، نباید از شمشیرتون فرار کنه. حتما خان. خب دیگه ترگوتو به چادرش ببریم. بیا بریم برادر. به چیزی احتیاج نداری حلیم سلطان؟ ممنونم ارطغرل خان. چرا به خاطر ضیافت گندوی تو همه اینقدر آشفتن؟ برای همین نتونستم با پدرم صحبت کنم. بعد از ضیافت درباره توصیه‌اش صحبت میکنم. درباره ازدواج با گوبچه؟ آره. بگذاری تو دیگه به این چیزا فکر نکن، به تدارکات ازدواج ما فکر کن. ترسی تو دلم ارتغرل. حلیم سلطان، چشما روی من. تا وقتی که من کنارت هستم قلبت اسیر ترس نباشه. برای توی همین دلیل بهترین مراسم ازدواج برپا میکنم.
شمشیری که تو دستته همون شمشیر پدر سلجان آلتکین زمانی که اوسیان به پا کرد نیست؟ این شمشیر یادگار پدرم، زمانی که پدرم این شمشیر رو به من سپرد گفت پسرم برای خان بودن باید بسیار قوی باشی، اگه کسی به خیمت چشم دوخت نباید بذاری سنگی سنگ و سری روی تن باقی نمونه. خب اگه پسر خودت به اینجا چشم دوخته باشه چی؟ برای اتحاد و بقای قبیله اگه لازم باشه جون فرزندان باید گرفته شه، گرفته بشه تا برای نبرد تاج و تخت افراد بیگناه دیگه ای کشته نشه. سلام علیکم. سلام علیکم. وقتی جلوی یه نفر غذای خوب گذاشتی و براش جای گرم و نرم مهیا کردی بدون که برای ریاست دیگه بهتر و برتر از اون آدم نیست. منظورت اینه که به جز گوندویدو فرد دیگه ای مناسب خان بودن نیست؟ حرف من مهم نیست، مهم حرف افرادیه که دور این سفره نشستن. کارو بوداک اونا خیلی وقتی که تصمیم خودشونو گرفتن. برادر، این دو نفر نبودن؟ آره، اونا از همیان کردوغلو هم، اونا صاحب گله و دامدارا رو خام کردن. چیتون میگه جفتشون رو بذارم تو دیگه و درش رو ببندم؟ بعد بذاریم همونجا گوشتشون بپزه. دیگه سوار باش بچه شیر، تو که نمیخواستی شام گنده و دارو بخوری؟ خداوند تو رو حفظ کنه، پسرم رو به من بخشید. برای آروم کردن وجدانت اومدی مادر؟ اگه گناهی داشته باشم از محضر خداوند طلب بخشش میکنم، ولی عذاب وجدانی ندارم که بخواد منو آزار بده سنجان. خواهرم به خاطر ارتغرل مرگو به جون خرید، ولی تو حتی نتونستی سر قولی که به گوکچه داده بودی بمونی. چون من نتونستم فرزندمو حفظ کنم تو قبیله یه دیگه به دنبال دختر رفتی. عذاب گلالود به دنبال ماهی گرفتن بودی مادر. این چه وجدانیه که داری ها؟ چشمت به دنبال زن خان بودن سلجان، به جز این هیچ چیز دیگه ای نمیبینی. نه درد عشق دخترم گوکچه رو میتونی حس کنی، نه میتونی ببینی که گندایدو رو دوچار خطا و اشتباه کردی، نه برای فرزندت ناراحت میشی. من به تو یک کلام میگم، سعی کن زودتر صاحب یه بچه بشی، اگر نه حتی تو هم دیگه نمیتونی مانع گندویدو بشی.
انتقام تو میگیرم پدر، میگیرم. سلام برادر. سلام برادر. خوش اومدی خواهر. سلام برادر. سلام اومدی. خوش اومدی. زنده باد گندو دو خان. زنده باد. سلامت باد. زنده باد. زنده باد گندو دو خان. زنده باد گندو دو خان. راستشو بخوای پدرم هم از ارتغرل خان عصبانیه، ولی بروز نمیده. برای همین میگه مشخصه که چه کسی در آینده خان قبیله میشه. مشخصه، ولی اون متوجه نیست و ساکت مونده. نمیتونی اونو تو جایگاه خان بشونی و مشکل همه رو حل کنی. اون وقتی سوار اسبش میشه و به راه میفته دیگه هیچ کس تو این دنیا جلو دارش نیست. میبینی هنوز همسرش نشدی، چه اتفاقایی که نیفتده. تو میخوای چیکار کنی حلیمه سلطان؟ وقتی با تو آشنا شدم به هم گفتی زن یک جنگجو بودن کار آسونی نیست. من با دونستن همه اینا به دنبال شیر مردم اومدم. اگه تقدیرمون انتظار باشه، فقط باید از خدا بخوایم که به ما عمری برای منتظر بودن بده و جز دعا کاری از همون بر نمیاد. جای شما اینجا حاضر شده. امشب ما مهمون تو هستیم پسرا، همینجا خوبه. ارتغرل خان، کاش ما رو دعوت نمی کردی. نمیتونیم غذا بخوریم، نه جای درستی نشستیم. قرار نیست توی چادر سیاه رمال و جادوگری یاد بگیریم که برادر، سر سفره برادرم نشستیم. خان اینو میگه برای هر طوری که باشه برادرمونه، خانه، بزرگمونه. توی رگاش خون پدر من جاریه، زمانش که برسه اونم راه حق و پیدا میکنه. زنده باشی خواهم.
ای والا. همگی خوش اومدین و صفا آوردین. بفرمایید نوش جونتون. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بفرمایید. از پدرت ناراحت نشو کندید، آسون نیست. این همه سال خان قبیله ما بوده. مسئله کنار رفتن از خانی نیست، مسئله اینه که باید بپذیر پیر شده. تو با این ضیافت به همه نشون دادی که هستی. پدرت همین حقیقت رو قبول میکنه. خان حد اقل یه رخمه بزرده هند. بزرگان، جنگجویان، چوپانها، ای مردم عزیز این قبیله، خدا رو شکر قبیله از روزها و شرایط سخت با تلاش و غیرت پسرانم عبور کرد و به آرامش رسید. خدا رو شکر میکنم. خدا رو شکر. بعد از اون همه شرایط سخت، از ذکاوت و تلاش پسرم گلدوئدو تونستیم دام هامونو در ازای سکای زیادی بفروشیم. سودش به همه شما رسید. خدا رو شکر میکنم که این روزها هم نصیبمون شد. خدا به خانمان، به فرزندانشان، به جنگجویانمان سلامتی بده. آمین. مرام سلها برمان خان قبیله با تمام خوبی ها به شما خدمت کرد. تا اینکه رسیدم به اینجا، منم دیگه پیر شدم. فکر کردم از بزرگان و اهالی درون چادرها بپرسم دوست دارن خانه جدیدشونو بشناسن و ببینن یا نه. استغفر الله. این چرخی این چرخی ان شاء الله همیشه سایتون مستدام باشه، بالای سرمون باشه. استغفر الله. تصمیم گرفتم که در جلسه‌ای که دو روز دیگه تشکیل میشه و خان قبیله انتخاب میشه، اگه در میونتون کسی هست که خودشو لایق خان شدن میدونه بفرمایید، روی سر ما جا داره.
صندلی دمی یه تیک از اون گوشت به من بده. سهمم از سفره پسرم بر بگیدونم. بفرمایید خانم. شمشیرتان پاده هست؟ همیشه؟ همیشه در خدمتتونه. همین درسته. وقتی که بازی ریاست شروع شه به جز خدا کسی نمیدونه که پایان به کجا میرسه. پدرم دنبال چی میکرده عمو جان؟ وقتی گاو وحشی به سمتت حمله کرد در راه بیشتر نداری، یا در مقابل اون میستی و با اون روبرو میشی، یا اینکه فرار میکنی. اگه فرار کنی نمیتونی رها بشی، اما اگه بمونی و با اون بجنگی راه فراری برات خواهد بود. مبارک باشه، دوران خانی تو شروع شده گنده تو. خان، اینجا چه خبر شده؟ مادرم همیشه میگفت ولی نمیفهمیدم، حالا درک کردم. چی خان؟ میگفت یا دولت به اهلش میرسه یا میفته دست لاش خورم. منظور؟ خدا رو شکر که یه دولتی بالای سرمونه. دستت در نکنه خاطرم. نوشه جان، واقعا فکر میکنی فقط مردا از اوضاع ناراحتن؟ خاتون هم همونقدر ناراحتن. خاتون، متوجه اوضاع هستم، ولی پدرم هنوز سلامته. سلامته ولی چرا خواست از مقام خانی کناره گیری کنه نمیدونم. خب پدر تو دیگه خیلی پیر شده، خودش متوجه این حقیقت هست، باید خواستار خان شدن باشی گندودو. باشه، ولی چرا مقام خانی رو به فرزنداش نسپرد و پیش همه دربارش صحبت کرد؟ تو درست میگی، سلیمان شاه هیچ کاری رو بی دلیل انجام نمیده. اول باید شرایطو بسنجی گندودو. کردوغلو و بقیه بزرگا جانب تو رو گرفتن، بعد از اینم دیگه از اونا هیچ انتظاری نداشته باش. همه به دو کلمه حرفی که قراره گفته بشه نگاه میکنن. برای چی گفتی که خان انتخاب بشه سلیمان؟ خواستم بدونن بدون منم میتونن تصمیم بگیرن. خواستم کینه و نفرت دلشون رو بیرون بریزن. فکر میکنن خان بودن راحته. منم به اونا گفتم بفرمایید میدون برای شماست، ببینم قدرت و ذکافتشون چقدره. شما صلاح همه رو خیلی خوب میدونی خان. آکتولگالی، مردای ما کوه و به زانو در میارن، با هم دیگه شمشیر میزنن، ولی دلاشون با هم یکی نیست. اگه یه بار سودای خان بودن به قلبشون نفوذ کنه دیگه اسیرش میشن.
وقتی که سودای خان بودن روحا اسیر کنه، بعد از اون دیگه دل توی آتیش سوزان میافته. خدا دل ما رو اسیر همچین هوسی نکنه. همیشه باید دنبال رضای خدا باشیم، نه به خاطر خواستمون، بلکه به خاطر وظیفمون باشه تا قلبمون هیچ وقت کدر نشه. تو این دنیایی که حتی به یه نفسش هم اعتمادی نیست، سربلند باشیم و گردنمون خم نباشه. تورگوت، تورگوت، برات غذا آوردم، چشاتو باز کن، زود باش، قربونت بشم. زود باش عزیزم، بیدار شو. این پیرمرد از اون چیزی که فکر میکردم با ذکاوت‌تره کاردوغلو. دلی رو بکشی هم نمیتونی حقشو بخوری کارا بوده. این پیرمردی که میگی هزار نفر مثل تو رو حریفه. منم چون اینو میدونستم گنده دو رو وارد بازی کردم برای اینکه مبارزه شروع بشه. تو هم دست کمی از اون نداری کاردوغلو. تنها رایی که میشد عصبانیش کرد همین راه بود. زنده باشی. من دیگه یه پامله به گور برادرم. میخوام که برای سلامتی قبیلمون تجربه هامونو در اختیار گنده دو قرار بدیم. نباید قبیلمون با بیارزگی و سلیمان و ارتغرل از بین بره. سلیمان به تله افتاده. باید سریع افرادی رو جذب کنیم. برای این کار هزینه لازمو من به شما میپردازم. هم شما و هم من باید با بزرگان صحبت کنیم. سرسختا رو به من بسپارید. خب دیگه نوش جانتون. Jeez. Turgut.
منو ببخش. منو ببخش. منو ببخش از این چوب. منو ببخش از این چوب. از این چوب. نوش جانت، زودتر به خودت بیا، به تو احتیاج دارم جوان. خوبه، خوبه. آیکیز چی شده؟ گفته بودم اگه قرار باشه بمیرم به دست عشقم باشه، چیزی نمونده بودم این اتفاق بیفته. آروم باش، بیا بیا. چی شده؟ اینو بگیر. تعریف کن چی شده آیکیز؟ میخواست منو خفه کنه و بکشه، اما تو چشاش نگاه کردم و گفتم تورگوت، ابلیسی که در روح و جسمش بود دیگه رفته بود. اگه حق با ایزادورا باشه چی؟ اگه به خاطر نرسیدن اون شربت نحس قرار باشه با عذاب بمیره چی؟ حالش چطور خاتون؟ خدا رو شکر خیلی بهتره، اگه امشب رو بگذرونه دیگه جای نگرانی نیست. ممنون. ارتغرل، میدونستم که منو تنها نمیذاری. تو از جونم هم ارزشمندتری گوکچه، جونم و مدیون تو هم.
میخوام بدونی اگر کسی وضعیت خواهرمو بفهمه چه بلایی سرت میاد خاتون. ارترال خان داخلن. خوشحال شدم که به عیادت خواهرم اومدی ارتغرل خان. اگه یادم بره از انسان بودن خودم شرمسار میشم. ای کاش اینم فراموش نمیکردی. متوجه میشدی چه کسی دوستت داره با چه کسی دوستت نداره. دوست داشتن چیزی نیست که متوجهش بشی. دوست داشتن حس کردنیه. من میدونم به چه کسی احساس دارم و اینکه چه کسی منو دوست داره. با اجازت زنده داشت. گندوی دو، در خیمه 20 نفر هستن. بیشترشون از تو حمایت میکنن، ولی این کافی نیست. باید حامیان بیشتری پیدا کنیم. باید با حمایت تمام بزرگان به چادر بریم. داوطلب دیگه ایم هست؟ هیچ کس چنین جرأتی نداره. بیشترشون تو رو میخوان و از تو حمایت میکنن. یه فکری ذهنمو مشغول کرده عمو جان. تو چرا داوطلب نشدی؟ هیچ موقع به خان بودن چشم داشتی نداشتم پسرم. اگه داشتم خیلی زودتر از پدرت خان این قبیله می شدم. اینو بدون. می خوام که تو خان باشی، چون تو دانایی. از بلا به دور می مونی و به حرفت عمل می کنی. حالا زمان تصمیم گیری برادرزاده. پس دیگه برای آینده قبیله و نسلم، برای خان بودن داوطلب هستم. شیر مرد من، حالا با حمایت هم دیگه کارامون انجام میدیم. دیگه باید خیمه رو خالی کنی. خانه جدید به اینجا میاد. بی صبرانه منتظر اون روزای پر از آرامشم خان. همه چی خوب میشه خاتون. نگران نباش. من کار درست انجام میدم. مگه شما تا حالا اشتباه هم کردی خان؟ خیلی خوب بفرمایید. اجازه هست پدر؟ بفرما پسرم. بفرمایید. صحبتون بخیر. همچنین پسرم. زخم چطوره پسرم؟ کدوم زخم مادر؟ خوبم مادر، خوبم. همه یه بزرگان مثل زنبور از این چادر به اون چادر میرن پدر. اصل درست میکنم پسرم.
از زمان جدم اوغوز همینطور بوده. خان اوغوزها نبا شمشیر که با حرف، نبا قدرت که با خوشرویی، نبا مشورات که با گفتگو انتخاب میشه. اهالی قبیله با بزرگان و بزرگان با هم مشورت میکنن و راه درست رو پیدا میکنن. ما هم وظیفه داریم از این سنت قدیمی پیروی کنیم. ولی نمیدونم آیا وقتش رسیده یا نه. پدر، وظیفه یک خان مداخله کردن بعد از ایجاد فتنه نیست. باید قبل از اون که اتفاق بیفته تشخیصش بده. وقتی فتنه ایجاد بشه از بین بردارش سخت. من هم از اول تدابیرم و اعمال کردم. در نهایت هر کسی که میخواد داوطلب بشه، هر کسی که میخواد پیروز بشه، و در نهایت پیروز اصلی قبیله خواهد بود. وقتی که پدر سلجان به من خیانت کرد، اگه از اول میفهمیدم و چاره‌ای پیدا میکردم، اون روزای تلخ و زندگی نمیکردی. اینی نصیحت پدرانه برای تو. زمانش که برسه وظیفت مشخص میشه. تو برای خان شدن داوطلب میشی ارتغرل؟ این چه حرفیه مادر؟ مگه من همیشه به شما نگفتم جلسه برای شما و شکار برای من باشه؟ فراموش کردی؟ اما اگه با این جلسه آرامش برقرار نشه، چه برادرم گندوی دو این چادر رو سرشون خراب میکن.